ای که در خوابی بیدار شو، از مردگان برخیز که مسیح بر تو خواهد درخشید. آمین. درود و شالوم خداوند بر شما مقدسین و فرزندان غیور خدا. شکر برای روح اتحاد و همدلی در 21 روز روزه و دعا برای فرو ریختن دیوار حریها، مذهب، خرافات، جهل و نادانی، تفرقه و تاریکی در ایرانمان. ما هم با کلیسای مسیح ایرانیان با شما عزیزان همدل و همراه هستیم. باشد تا ایرانی آزاد و آباد داشته باشیم و تخت فیض و پادشاهی خداوند در کشورمان بنا شود. در نور خداوند بدرخشید. آمین. به زخمایش شفا بخشید، به خونش از گناه آزاد، علاج و مرهم هر درد کند ویرانه را باد. به زخمایش شفا بخشید، به خونش از گناه آزاد. درود بر شما عزیزان، درود بر تمام مقدسین خداوند. عزیزان، با توجه به ظلم‌های جمهوری اسلامی که بیش از 40 سال ادامه دارند و اعلام روزی 21 روزه از تاریخ 16 می از طرف کلیسای پرستندگان مسیح، کلیسای پیام رهایی هم از این حرکت روحانی استقبال میکنند، اعلام میکنیم که ما هم از 16 می به مدت 21 روز در دعا و روزه برای کشورمان ایران خواهیم بود تا دیوار حریها فرو بیاید. همه زخمی به جان بگیره، همه خاری، همه خفت و هر شرمی ز بحر با درود خدمت شما بینندگان ارجمند. من کشیش کوروش بارانی از کلیسای ایرانیان تورنتو در کانادا، کلیسای پرستندگان مسیح برای گسترش ملکوت خدا و نجات ایران و ایرانیان در خدمت بشارت و پری روح القدس و سرنگونی نظام ستمگر حکومت اسلامی از تاریخ 16 می تا 5 جون برای 21 روز در دعا و روزه خواهم بود. خوشحال میشیم که تک تک کسانی که بیننده این برنامه هستند، شما هم در این دعا و روزه شریک بشید در اون وقتهایی که براتون مهیا شده و مناسب هست. بیایید با هم متحد بشیم، چون که در دعا بسیار نیروی قوی هست که خداوند میباشد و خداوند صدا رو میشنوه و پاسخ. خدا رو شکر برای وجودتون. من برادر ایمان هستم، شبان کلیسای مسیح در ترکیه، شهرهای ازمیر، مانیسا و شاک، و با اعضای کلیسای مسیح در این روزه 21 روزه که از 16 می تا 5 جون هستش، در کنار دیگر عزیزان ایماندار، کلیساهای فارسی زبان و مخصوصا کشیش رسول حیدری عزیز، کلیسای پرستندگان مسیح، با هم در اتحاد و در روزه هستیم. هستم و در نام عیسی چند سال هستش که ایماندار می باشم و عضو تشکل مسیحی ایرانیان
ساکن هلند هستم و به دعوت هست که لیسای پرستندگان مسیح با روزه و دعا به جنگ شیطان و تاریکی می‌رویم و از اونجایی که رژیم ستمگر جمهوری اسلامی رژیمی است که در تاریکی فرو رفته و رژیم شیطانی و ضد مردمی هستش، من به عنوان نماینده حزب مشروطه ایرانیان لیبرال دموکرات وظیفه خودم میدونم که با روزه، دعا و با مبارزه بدون خشونت مخالفت خودم رو با این رژیم اعلام کنم. با نام عیسی، زنده باد ایران. با درود، من فریبا هستم، عضو تشکل مسیحی ایرانیان از کشور فرانسه. با توجه به ایمان مسیحی، از تصمیم کلیسای پرستندگان مسیح مبنی بر اتحاد در دعا و روزه به جهت مبارزه با نظام فاسد جمهوری اسلامی حمایت میکنم و در این مشارکت همراه هستم. نگاهش قلب به پتروس را هزار رشته بریش بمون، به هر آهنگ شلاقی که بر پشتش نوازان بود سرودی زمزمه می کرد. پدر بخشا عزیزان را به تن بگیره، همه دردی همه زجر و همه زخمی به جان بگیره، همه خاری همه خفت و هر شرمی ز بحر من به جان بگیره. این پیام از دو منظر تهیه و پخش می‌گردد. شماره یک، به شما عزیزان همراه در تشکل مسیحی ایرانیان و جنگندگان عدالت در کشورهای هلند، فرانسه و یونان که به اطلاعتان برسانیم کلیسای پرستندگان مسیح در راستای اقدامات پربرکت مبارزه با تاریکی در قوت روح مدافع مشارکتی عالی را با دیدگاهی از بحث کلام مبنی بر اتحاد در دعا و روزه از تاریخ 16 می به مدت 21 روز برای انجام اراده نیکی پدر و آزادی کشورمان از دست ستمگران جمهوری اسلامی پیشنهاد داده است. و شماره دو، اینکه تشکل مسیحی ایرانیان و جویندگان عدالت بدین وسیله حمایت خود را از این پیام نیکو اعلام می‌کند و با شکرگزاری و ایمان به خدای زنده با دیگر برادران و خواهران در خانواده الهی با قلبی مسیحی همراه می‌شود. و در نام عیسی به مدعیان دروغین جمهوری اسلامی اعلام می‌کنیم تدبیرهای شریرانه شما باطل گردیده است و پدر آسمانی همه افکار ستمکارانه و شرارتبار شما را بر علیه خودتان به کار گرفته است و برای فرزندان گمشده خود به خیریت در نجات آنان به انجام رسانده است. شکر و سپاس جلال بر خدای زنده که بر مرگ غلبه یافت و در نام او می‌خواهیم مرگ و کلام مرگ را از کشور عزیزمان ایران دور کرده و حیات را بر مردم عزیز کشورمان جاری نماید. به بار باران خداوند در زمین باری، ستای گریه مادر، ستای یأس هر عاشق، بگردید رنگ بر لبها خداوند او را برخیزان. زمین لرزید، زمان لرزید، هوا غرید، به خود پیچید، به بار ابرج، به بار باران خداوند در زمین خوابید، ستای یأس هر عاشق، ستای گریه مادر، بگردید رنگ بر لبها خداوند او را برخیزان. به زخمایش شفا بخشید، به خونش از گناه آزاد، علاج و مرهم هر. سلام میکنم خدمت تمامی خواهران و برادران عزیزم در خداوند. فرزاد هستم، 8 سال هست که ایماندار هستم، در ترکیه زندگی میکنم. در اتحاد با کلیسای پرستندگان مسیح برای نجات ایران 21 روز در دعا و روزه هستم. در نام عیسی مسیح از تمامی خواهران و برادرانم خواستم که با تمامی دل و جان در دعا باشیم تا نور بر تاریکی غلبه کنه. آمین. این فیلم رو میفرستم برای شبکه امید جاودان.
درود بر شما. فهیم هستم، شمار کلیسای فارسیمان و ونکوور، و خواستم به اطلاعاتون برسونم بنده هم خوشحال میشم که همکاری بکنم و در دعا و رفاقت برای این برنامه که در پیش هست، برای روزه و دعا همزمان ما هم شریک هستیم. خداوند او را برخیزان، خداوند او را برخیزان، خداوند او را برخیزان. سلام، من اصل حرتی هستم. من هم در ارتباط با دیگر ایمانداران عزیزمون در شبکه امید جاودان در دعا و روزه هستم. برای گسترش ملکوت خداوند در جهان، پوری روح القدس برای ایمانداران و کلیساها و موضوع بشارت در ایران که هموطنانمون توی این موضوع تقویت بشن و همچنین برای برکت خداوند برای نجات ایران. به شما هم پیشنهاد میکنم به ما بپیوندین.